خدا نزد دلهای شکسته است. حرف درستیه. عند منکسرت قلوبهم در روایت آمده. اشتباه نشه، منظور این نیستش که خدا دل شاد رو بدش میاد ازش. اگه بگم دل شاد رو بیشتر خدا دوست داره چی قبول میکنی از من؟ شاد از سر رضایت خدا بیشتر دعاش مستجابه. آخه گفتن دل شکسته دعاش مستجابه. خب آخه اونم هست، ولی ببین چیزه، میدونی، یعنی آخه من چجوری بگم چی بگم؟ امام حسن مجتبی علیه السلام فرمود وقتی که تو دلت کاملا از خدا راضی بودی، ته دلتو نگاه کن، راضی هستی؟ الان اجرا کنید دوستان من، همه ته دلشون از خدا راضی بشن. الان میفرماد وقتی دیدی عمیقا از خدا راضی هستی که شاد میشه آدم دیگه، خوشحال میشه. الان یه لبخندی بزنید از رضایت خدا. الان این حال تو حالت استجابت دعاست. امام حسن مجتبی میفرماد الان هر دعایی بکنی من امام حسن ضمانت میکنم مستجاب بشه. دل شکسته داشته باش، بیا من دل شکسته رو پیوند میزنم. غمگین باش، بیا غم تو برطرف میکنم. اشتباه نشه، نه اینکه از دست من غمگین باشی، باید از دست من شاد باشی. بله خب خدا دل شکسته رو دوست داره. بله خب این دل شکسته پناهی جز خدا نداره. خدا ردش بکنه کجا بره بیچاره؟ معلومه که خدا دل شکسته رو دوست داره، ولی این معناش این نیستش که تو همش هی دلتو بشکنی. به این معنا شادی تو اگر از سر رضایت خدا باشد که دعا بهتر مستجاب است. مثال بزنم، مثلا مامان بچه کتک خورده باشه بغلش میکنه ناز بکنه یا نه؟ بله. خب پس بچه رو همیشه کتک بزنیم بریم دست مامانش؟ نه. این کارا چی میکنی؟ مامان بیشتر دوست داره دست بچهش یه گل بدیده دست مامانش. خداوند متعال بندگانش رو مورد لطف قرار میده وقتی که شادن. شب عروسی دعا مستجابه، موقع نعمت بارون میاد دلت شاده دعا مستجابه. چرا؟ چون حس خوبی داری. شاد از سر رضایت خدا بیشتر دعاش مستجابه. آخه گفتن دل شکسته دعاش مستجابه، ولی این معناش این نیست که تو همش هی دلتو بشکنی. به این معنا شادی تو اگر از سر رضایت خدا باشد که دعا بهتر مستجاب است. شادی تو اگر از سر رضایت خدا باشد که دعا بهتر مستجاب است.